سلام دوستای گلم. من زریم و 52 سالمه. راوی داستان‌ها و سرگذشت‌های واقعی دوستان هستم. با یکی از ویدیوهای کانال آوای زندگی با شما هستم. قبل از شروع سرگذشت برای حمایت و دلگرمی ما خواهشمندم کانال ما رو سابسکرایب کنین و لایک و کامنت بذارین. یادآور میشم این داستان بر اساس واقعیت و فقط اسامی اشخاص برای رعایت حریم شخصی تغییر کرده. وقتی نتیجه کنکورم رو روی صفحه سنجش دیدم خیلی خوشحال شدم. باورم نمیشد. تمام اون تلاشام جواب داده بود و حالا من نتیجهشو گرفته بودم و قبول شده بودم. این اتفاق به قدری برام خوشحال کننده بود که تمام خستگیامو شست و برد. راستش چون من تنها دختر خانوادمون بودم، خانوادمم خیلی خوشحال شده بودن. بابام که حسابی روی من حساب کرده بود همیشه بیشتر از پسرا بهم اهمیت میداد و خرجم میکرد. منم تلاش میکردم که با وضعیت تحصیلی و اخلاق خوبم زحماتشو جبران کنم. با این نتیجه کنکور حالا دیگه یه نفس راحت کشیدم و خیالم دیگه از لحاظ خودم راحت شد. بعدم رفتم و انتخاب رشته کردم. بعد از انتخاب رشته راهی شهرستان دیگه ای شدم. رتبه من خوب بود ولی اون رشته‌ای که میخواستم و بهش علاقه داشتم رو نمیتونستم تو شهر خودمون بخونم. ترجیح دادم مثل خیلی از دخترای دیگه که هم سن و سال خودم بودن برم خوابگاه و شروع به درس خوندن کنم. برنامه دانشگاه اصلا با دبیرستان قابل مقایسه نبود و خیلی با هم تفاوت داشت. اوایل خیلی اذیتم میکرد و برام سخت بود که به این شرایط عادت کنم، ولی خب من مجبور بودم که هر طوری میتونم خودم رو با اون شرایط وقف بدم و به خاطر همین کم کم با همکلاسیام صمیمی شدم. وضعیت تحصیلیمو تو دانشگاه حفظ میکردم که مبادا مشکلی برام پیش بیاد. یکی از همکلاسیام آرمان بود. آرمان از من بزرگتر بود و چند سالی پشت کنکور مونده بود و سربازیش هم رفته بود که بعد از سربازی به سختی تونسته بود اقدام کنه و قبول بشه. پسر خیلی شوخ و خوش برخوردی بود که همین اخلاق و رفتارش منو جذب خودش کرده بود. هر وقت که برنامه‌ای بود که با بچه‌ها دور هم جمع می شدیم آرمان مجلس رو دست خودش می گرفت و کلی شوخی می کرد و روحیه بچه‌ها رو عوض می کرد. منم با اینکه خیلی ازش خوشم اومده بود ولی اصلا دلم نمیخواست که خودم پا پیش بذارم، چون به نظر من باید اول پسر به دختر پیشنهاد بده. اون اوایل خیلی بهش فکر میکردم ولی کم کم و به مرور زمان از سرم افتاد و سرد شدم. همه چیز روند عادی خودشو طی میکرد تا اینکه یه روز آرمان خودش به طرفم اومد. نمیدونم چی شده بود و چرا، ولی خب انگار منو آدم خوبی برا درد و دلاش میدونست. آرمان میگفت که مادرش میخواد براش بره به خواستگاری دختر داییش. فقط منتظره تا آرمان فارغ التحصیل بشه. حتی با برادرش هم صحبتاشو کرده بود و بهش سپرده بود که خواستگار تو خونه راه نده و دخترشو نگه داره برا آرمان. اما آرمان هیچ حس و تمایلی به دختر داییش نداشت و ناراحت بود که چرا خانواده‌اش میخوان نظر خودشونو بهش تحمیل کنن. راستش منم دلم براش میسوخت ولی خب هیچ کاری به جز دلداری دادن از دستم بر نمی اومد. بعد از حرفا و درد دلای آرمان دوباره یه جورایی حسم بهش زنده شد. با این حال خودم رو دائم کنترل میکردم که کاری نکنم که بیشتر از حال و رفتار طبیعی باشه. نمیخواستم بیشتر از حد بهش نزدیک بشم. کم کم و به مرور زمان اون رابطه خشکمون تبدیل به دوستی و رفاقت شد. هیچ وقت فکرشم نمی کردم که به این زودی با آرمان بتونم صمیمی بشم و رفاقت کنم. ولی حالا که این موضوع برام پیش اومده بود از این موضوع خیلی خوشحال بودم. هر روز بیشتر از قبل به هم نزدیک می شدیم و صمیمیتمون بیشتر می شد
تا اینکه از یه جایی به بعد دیگه این دوست صمیمی تبدیل به عشق شد. احساسمون نسبت به هم تغییر کرده بود و خیلی خوب همدیگر رو درک می‌کردیم. من هم دلم رو به دستایی سپرده بودم و همه آینده و خوشبختیمو در وجودش می‌دیدم. رابطمون رو از همه دوستا و همکلاسیامون مخفی کرده بودیم. آرمان دلش نمیخواست به کسی بگه و بقیه بفهمن که ما با هم ارتباط داریم. میگفت دلم نمیخواد که تو خوابگاه برامون حرف در بیارن و سر زبون بچه ها بیفتیم. ما تو دانشگاه مثل دوتا رفیق بودیم. خیلی طبیعی با هم برخورد میکردیم. ولی بیرون از دانشگاه قرارامونو با هم میذاشتیم و با هم بودیم. منم وقت گذرونی با آرمان جز بهترین لذت‌های زندگیم بود. وقتی پیش آرمان بودم دلم نمیخواست حتی عقربه‌های ساعت حرکت کنند. هر روز این عشق جنونوار بیشتر در قلب و وجودم ریشه می‌دووند و من روز به روز و ساعت به ساعت عاشق‌تر می‌شدم. یه مدت که گذشت و دیگه به آخرای دوره دانشگاه رسیده بودیم، خانواده آرمان خیلی بیشتر از قبل بهش سختگیری می‌کردن. هر بار که با هم حرف می‌زدیم آرمان میگفت تا این دختر دایی رو براش نگیرن ولکنش نیستن. منم خیلی نگران بودم و هزار تا فکر ناجور به سرم میزد. میگفتم نکنه این ماجرا عملی بشه و آرمان سهم یکی دیگه بشه. آرمانم دلداری میداد که تا من نخوام هیچ اتفاقی قرار نیست بیفته و نگران هیچ چیز نباشم. اوضاع همینجوری ادامه داشت تا اینکه یه شب با خانواده‌اش بحثش شده بود. آرمانم جریان رو بهش گفته بود که عاشق منه. خانواده‌اش هم باهاش مخالفت کرده بودن. ولی آرمان جلوشون وایساده بود و بهشون گفته بود اگر میخوان برای زن بگیرن و واقعا براش حسرت دارن باید کسی رو انتخاب کنن که انتخاب خودش باشه و به انتخابش احترام بذارن. آرمان با این کارش خیلی از قبل برام عزیزتر شده بود و یه جور دیگه تو قلبم جایگاه پیدا کرده بود. آرمانم بعد از اون ماجرا تا یه مدت با خانواده‌اش قهر بود. مدام تو خونشون بحث و جدل داشتن. ولی با این حال رفتارش با من عوض نشد و همونطور مثل قبل عاشقانه دوستم داشت. به یه مرحله بحرانی از رابطمون رسیده بودیم و نمیدونستیم که چیکار باید بکنیم. تا اینکه بالاخره ما بین این همه اتفاق بد یه روز آرمان با خوشحالی به هم زنگ زد و گفت که خانواده‌اش با ازدواجمون موافقت کردن و رضایت دادن و میخوان بیان خواستگاریم تا همه چی رو رسمی کنن. طولی نکشید که یه روز مادرش با مادرم تماس گرفت و قرار خواستگاری گذاشتن. چند روز بعدم به خواستگاریم اومدن. از همون روز اولم با برخورد مادرش مشخص بود که دل خوشی ازم نداره و مشخصه که میخواد هر طوری میتونه یه عیب و نقصی رو روی من بذاره که همه چیز به هم بخوره. با این حال آرمان ازم میخواست که به روی خودم نیارم و باهاش خوب رفتار کنم تا یه وقت آتو دستش ندم. منم همین کارو میکردم. پدرم با این وصلت مخالفت میکرد چون من تنها دخترش بودم و دلش نمیخواست ازشون دور بشم و برم توی شهر دیگه زندگی کنم. مادرم هم با پدرم هم نظر بود ولی با این حال جواب دل من براشون مهمتر بود. منم نمیدونستم باید چی کار کنم. دلم نمیخواست که به خاطر آرمان روشون وایسم ولی آرمانم ازم انتظار داشت چون خودش به خاطر من دست رد به خواسته دل مامان و بابایی زده بود و حالا نوبت من بود که باید جبران میکردم. منم دست به کار شدم. اوایل مدام با پدرم صحبت میکردم و قصد داشتم جریان رو مسالمت آمیز جمع کنم ولی بابام کوتاه نمی اومد و همینم باعث شد کاری رو انجام بدم که خودم موافقش نبودم. اصلا دلم نمیخواست توی بابام وایسم ولی بهش گفتم اگر نذاره با آرمان ازدواج کنم منم از اون خونه فرار میکنم. بابا که از رفتارم ناراحت شده بود گفت هر غلطی که میخوایی بکن
نتیجهشم با خودت. دودش به چشم خودت میره و دیگه آزادم گذاشت. منم که دیگه به خواسته دلم رسیده بودم، به خانواده آرمان جواب مثبت دادیم. با هم نامزد کردیم و بعد عروسی گرفتیم و وارد حجله شدم. ولی شب عروسی مادر شوهرم با همون وارد اتاق شد. وقتی ازش پرسیدم که چرا آمده، با وقاحت تمام تو چشام نگاه کرد و گفت به دختر بودنت شک دارم و میخوام مطمئن بشم که دختری. نمیدونم از روی رسم و رسومشون بود یا از روی لجاجت با من و آرمان. من خیلی خجالت کشیدم، ولی وقتی از آرمان خواستم تا باهاش حرف بزنه و قانعش کنه که از اتاق بره بیرون، آرمان گفت چاره ای نداریم و نباید کاری کنیم که حساسیتش بیشتر بشه. خلاصه شب عروسی ما و هجله رفتنمون 3 نفره شده بود و با 1000 خجالت عروسی کردیم. ولی از شانس بدم من هیچ خونریزی نداشتم. همین باعث شد که شکلی که مادر شوهرم کرده بود به یقین تبدیل بشه. من به خیالم از خودم راحت بودم. آرمانم به هم اطمینان داشت. ولی این موضوع باعث شد جو بدی بر علیه من تو خانواده حاکم بشه. مادر شوهرم خیلی زود، چون خیلی خوشحال بود و یه جورایی به خواستش رسیده بود، رفت و همه جریان رو به خانوادم خبر داد و دیگه خیلی بدتر شده بود. بابا به هم اطمینان داشت. به هم میگفت نگران چیزی نباش و خودم همه چیز رو حل میکنم. ولی من از خانوادم خجالت میکشیدم. پیش خودم فکر میکردم یه جورایی بابا و مامان رو سرفکنده کردم. ولی بازم حرف بابا به هم دلگرمی میداد. مادر شوهرم دائم حرف خودشو میزد که این دختر ناپاکیه و نیاز به بررسی نداره. میگفت خودش شاهد ماجرا بوده که من دختر نیستم. ولی مامان و بابا منو پیش چند تا دکتر زنان بردن و ازشون نامه گرفتن که من قبل از ازدواج هیچ رابطه ای نداشتم. خیلی از خانوما اینطور هستن و هیچ خونریزی ندارن. آرمان که با حرفای مادرش یکم دل سرد شده بود، با شنیدن حرفای دکتر اطمینان پیدا کرد و ازم معذرت خواهی کرد. ولی راستش دلم ازش شکسته بود. هیچ وقت باورم نمیشد که آرمان تحت تاثیر حرفای مادرش قرار بگیره و به باک بودنم شک کنه. جاریم نزدیک خونه مادر شوهرم زندگی میکرد و هر روز میدیدمش. ولی انگاری اونم از این موضوع بدش نیومده بود و هر روز به هم تیکه مینداخت. مدام به شوخی و جدی جلوی آرمان میگفت حالا از کجا معلوم که کسی به دکترا رشوه نداده باشه؟ منم با حرفاش خیلی هرس میخوردم، ولی به خاطر اینکه در همه ی حرفای اونا رو ببندم که حرفی باقی نمونه، یه روز با خود آرمان پیش دکتری رفتم که هیچ کدوممون نمیشناختیمش. وقتی آرمان جریان رو برا دکتر تعریف کرد، اونم معاینه کرد و حرف همکاراشو تایید کرد. آرمان که دیگه از اون روز خیالش از بابت پاکی من راحت شده بود، مدام میگفت خودتو ناراحت نکن و از حرف مادر و زن برادرم بگذر. منم میگفتم آخه مگه آدم چقدر تحمل داره؟ بالاخره تحملم اندازه‌ای داره و یه جایی کم میاره. تو این مدت از بس حرف ریز و درشت از آرمان و خانواده‌اش شنیده بودم، انگار همه ی حسم بهش تموم شده بود و ازش خسته شده بودم. یه جورایی به هم میفهمون که باید ساکت بمونم و همه چیز رو فراموش کنم. به خاطر اینی حرفو میزد، چون میگفت ما تو خونه پدرم زندگی میکنیم و باید بهشون احترام بذاریم و حرفی نزنیم. یه چند وقتی که گذشت و شرایطم روز به روز سخت‌تر میشد، دیگه بریده بودم. در نهایت فکر کردم من نمیتونم با این شرایط و اوضاع باهاشون بسازم. بهتره زودتر تکلیف خودم رو یکسره کنم. بعدم یه روز بهش گفتم که هم از خودت هم از خانوادت خسته شدم و نمیتونم با این وضعیت زندگی کنم. میخوام ازت جدا بشم. اوایل چند باری که حرف طلاق میزدم، آرمان هر بار کلی با هم حرف میزد و منصرفم میکرد.
ولی تا میخواستم یه جورایی خودم رو به زندگی سرگرم کنم که بلکه فراموش کنم، دوباره مادرش بهم تیکه مینداخت و بیشتر دلم رو میسوزون. منم در نهایت دیگه از همه چیز خسته شدم و پیش خودم گفتم این زندگی که از اول با آشفتگی و بی‌اعتمادی شروع بشه هیچ فایده ای نداره و عشقم تو این زندگی جایگاهی نداره. به خاطر همین وسایلم رو جمع کردم و به خونه پدرم برگشتم. وقتی رفتم خونه خودمون، بابا و مامان با دیدنم نگران شدن، ولی خم به ابروشون نیاوردن و چیزی نگفتن. از اون روز به بعد پشت و پناه هم شدن. چند روز بعد رفتم دادخواست طلاق دادم و چند وقتی درگیر کارای اداری بودم تا بالاخره موفق شدم طلاقمو بگیرم. ولی آرمان با هم شرط کرد که اگر میخوام طلاقم بده که راحت زندگی کنم باید مهریه‌مو ببخشم. منم که هیچ چیز جز آرامشم برام مهم نبود، کل مهریه‌مو بخشیدم و طلاقمو گرفتم. حالا که یه مدت گذشته، من 28 سالم شده. یه زن 28 ساله هستم که رو پا خودم وایسادم و مشغول به کار شدم و با خانوادم زندگی میکنم. بعد از ماجرای طلاقم از بابام به خاطر اینکه تو اون اوایل ناراحتش کردم و اون ناراضی بوده و من تو روش وایسادم عذرخواهی کردم. بابامم چیزی نگفت و منو بخشید. حالا که فکر میکنم میبینم گاهی اوقات آدم به خاطر عشق زیاد چشمش رو روی همه چی میبنده و با یه انتخاب اشتباه هم زندگی و آینده خودش رو ویرون میکنه و هم دل خانواده‌ش رو میشکنه. ولی خدا رو شکر میکنم که خیلی زود فهمیدم و اشتباه بزرگتری نکردم. از خدا میخوام یه روز تاوان کاری رو که با من کردن و آبروی من و خانوادن رو بردن رو ازشون بگیره. همراهان عزیز، این بود تجربه و زندگی و سرگذشت دوست عزیزمون. اگر شما مایلید زندگی و تجربه شما با دیگران به اشتراک گذاشته بشه، میتونین از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. دوستان گلم، ممنون از اینکه با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مندین میتونین از زیر همین ویدیو از طریق دکمه سابسکرایب عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله اولین نفر باشین که از ویدیوهای ما باخبر میشین. ممنون از اینکه امروزم تا پایان این تجربه و سرگذشت در کنار ما بودین. شما عزیزان رو به خداوند می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.